پس امیدوارم حال دلتون خوب باشه. خیلی خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه. آقا طبق ویدیوهایی که من بهتون گفتم قراره امروز بهتون آموزش بدیم که چجوری اسمتون فارسی بذارین. بنده خیلی دست و دل بازم دارم بهتون یاد میدم اسم فارسی بذارین. نکنین الان شما یه لحظه یه نمونه نکن. اسم خودم فارسی. خب بچه ها ببینین، اول از اینکه برای اینکه اسمتون رو فارسی بکنین شما نیاز به کارت دارین. حالا کارت چجوری گیر میارین؟ میرین تو فروشگاه، یه لحظه میرین تو فروشگاه، بعد متاسفانه یه لحظه بذار من گیر بیارم اینو. آقا غیبش زده. یه کارتایی هستش برای اسم. حالا بذارین تا من اونا رو گیر بیارم طول میکشه. بکنم اینا دیگه. نه اینا که اسم گانه. خب بله بچه شما میایین تنها کنین اینجا، بذارین گیرش بیارم. کوش نگین که رفته داشت. اینه بابا کجاست پس؟ چی شده؟ چرا الان بذارین یکی از اینجا هست. بذارین این که اسم گانه. بذارین بچه بیاین اینه. خب بچه ببینین شما اینجا نوشته 200 سی پی میخواد تا بتونین اسمتون رو عوض کنین. آقا شما نگاه کنین، شما اینجوری نگاه کنین، اینجا نوشته سی. خب سی شما سیاتون رو جمع میکنین میای اینجا دونه 1000 تاست. آقا مثلا من نگاه کنین 7000 تا سی دارم. این اون بالا ببینین آقا من 7000 تا این کارتا میخرم بهمون داد. آقا میام بیرون. حالا من بچه‌ها نمیتونم الان اسممو عوض کنم و به خاطر اینکه من فرصت دارم تا فردا، یعنی فردا میتونم اسممو عوض کنم. فردا ویدیوشو میذارم براتون که میخوام اسممو عوض کنم. خب بچه‌ها وقتی که شما کارتو خریدین زرد نمیرین اسمتون رو فارسی بدین. گوش بدین خوب، این تیکر رو گوش بدین که مهمه. خب شما میرین قسمت آخر نکنین این قسمت اول. بذار اول ستینگ رو ببینین. اگه دقت کرده باشین اینجا عکس چرخه. شما میذارین رو چرخ، میاین توی تنظیمات، به هیچی دست نمیزنین، میاین گزینه آخر یه راست. اینجا میبینین زبون داره. شما روی انگلیشین، میاین روی العربیه. آقا وای میسی کالافتون بیاد بالا، اینجوری خوشحالی میکنین یه ذره. وای قرار اسمم فارسی بشه. ببینین بچه‌ها ناموسن هیچ کسی ناموسش نداده. ببین یعنی ناموسن من این ویدیو رو دارم فقط میذارم. به خدا 100% تضمینیه. جان مولا حمایت کن. خب آره آقا زبون عربی شده میای میگی خوشحالو شد، هیچی سر در نمیاری. میبینی مثلا مال من زبون عربی. میری اینجا آقا لول کاری نداریم. ببینید گزینه دوم اینجا نگاه کنین، اینجا عکس یه دونه عوض کردن اسم رو میزنین روش. آقا شما کارت داره نگاه کنین. اینجا هم حالا به عربی نوشته، من براتون ترجمه میکنم بنده عربی خورم. بله اینجا هم نوشته تا 7 روز که اسمتون عوض کنین. نمیدونید 7 روز عوض کنین یعنی دوباره عوض کنین. آقا مثلا ببینید من الان اسمم فارسیه دیگه. ناموسا نگاه کن رو اکانت خودم من تست کردم. من تا فردا نمیتونم اسممو عوض کنم. خب پس در نتیجه حالا مثلا من میام مینویسم، مثلا مینویسم و خودم چرت پرت. مثلا آقا من میخوام اینو بذارم نکنین اینجا فارسیه. آقا مثلا اومدم من تایید کردم، بعد میبینین این بالا رو میای بیرون، میبینین این بالا اسمتون شده چی؟ برعکس. تو من میاین تو کامنت برای من که تو خیلی آسخالی و نمیدونم تو عوضی و کثافتی و اینا. ببینید بچه‌ها 2 تا روش داره. یا اسمتون اگه برعکس شده بود میرین تو بتل رویال اسمتون درست میچسبه کنار هم، یا اگه این نشد براتون نشد بچسبه کنار هم از کالافون میبندین یه بار دیگه باز میکنین و به همین آسونی شما میتونین اسمتون رو فارسی کنین. ناموسن دیگه هیچ یوتیوبری اینو نذاشته اسم فارسی کردن و من به زور فهمیدم. آره وقتی که شما اسمتون رو فارسی کردین بعد خواستین زبونتون رو برگردونین انگلیسی، دوباره میرین تو قسمت چرخ دنده، میرید داخل گزینه آخر، اینجا گزینه اول کلیک میکنید. ولی یه چیزی، اگه دوباره شما این کارتا داشتین خواستین دوباره اسمتون رو چی کنین، اسمتون رو عوض کنین، باید همین چرخه دوباره تکرار بشه. یعنی شما برین ستینگ، برین اینجا بزنین العربیه، بیاین برین اینجا اسمتون رو تایپ کنین، اسم مورد نظرتون رو، بعد چی کنین دیگه، بعد
اسمتون فارسی شه برین یا تو بتل یا کالا فالو ببندین دوباره باز کنین اسمتون فارسی شه. من اینجوری نیستم که بگم تایم داره، نه، تو اسمتو عوض کردی برعکس شدهش، یعنی نوشته مثلا من نوشتم من روحم میشد میشد مهور، نه میشد مهور نم، کالافو میبندی دوباره باز میکنی بعد هیچ ساعتی نداشت کالافو میبندی همون لحظه دوباره باز میکنی میبینی اسم چسبیده به هم داشت. آره خلاصه ولی من پیشنهاد میکنم اسمتون رو زبونتون رو بذارین رو عربی بمونه. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه شما بخوای بیاین باز چی کنین اسمتون عوض کنین شاید یادتون بره انگلیسی میذار انگلیسی میمونه زبونتون میزنین زرد گن میشه تو چی. در کل من بگم دیگه خلاصه اینجوریه که یعنی شما با حواستون به اینا باشه. بله بچه ها اینم از ویدیو امروزمون. بچه ها ببینین ناموسن اگه سر این ویدیو من 2-3 تا ساب نگیرم به خدا 2-3 تا ساب نگیرم، اگه 2-3 تا 4-5 تا ساب گرفتم که رونمای اکانت براتون میذارم. من چه اکانت ما حالا مثل این یوتیوبر چیزی نداره ولی خب رونمای اکانت میذارم. بعد اگه نگرفتم که میره برای یه ویدیو دیگه رونمای اکانت. خب بچه ببینین یه مشکلی هستش این وسط. ببینین آقا شما میگین الان اسم رفیق منم فارسیه ولی من نمیتونم بیارمش. آقا شما زبانتو عربی میکنین بابا انقدر درخواست داده شما زبانتون رو عربی میکنین میای اینجا مثلا اسم رفیق من شاهینه بذارین آقا مثلا شاهین بیا آقا من میذارم نگاه کنین اسم فارسی میاره خوب نگاه کنین چسبید به هم خوب نگاه کنین چسبید به هم نیاین به من بگین تو کامنت ها نشد ناموسا 100% تضمینیه نشد دیگه مشکل از شما به من ربطی نداره. ولی خب ببینین بازم تاکید میکنم وقتی که زبانتون رو عربی کردین اسمتون رو درست زدین و دیدین اسمتون برعکس شده در میاین بیرون بابا دلاست در میاین بیرون نکنین این رو میارین دکمه رو میزنین این دکمه 3 خطه رو میزنین حالا اگه چی باشه در میاین بیرون کالافو میبندین دوباره باز میکنین اسمتون میچسبه به هم. یا اگه حال نداشتین این کار رو انجام بدین اسمتون برعکس بود میرین بس روی یه لحظه استارت نمی‌کنی ها میری تو رومش یه ببین اسم چسبیده به هم در میای بیرون حالا برو دیگه عشق کن داداش اسم چسبیده به هم. ناموسا با حمایت چم چون اینو هیچ یوتیوبری نذاشته براتون. خب بله بچه‌ها این ویدیو ما به اتمام رسید. امیدوارم که از این ویدیو آموزشی ما خوشتون اومده باشه. لایک زنگوله سابسکرایب فراموش نشه تا یه ویدیو دیگه. فعلا خدا حافظ.